بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید تا در برنامه بعدی ان شاء الله ما در خدمتتون باشیم. اولین سوالی که با توفیق الهی برنامه‌مون رو ان شاء الله باش آغاز خواهیم کرد این که خواهر سوالشون رو به این صورت مطرح می‌فرمایند که در حالی که در زمانی که نماز میخونم اگر بچه رو بغل داشته باشم و در صورتی که ایشون با پوشاک با بستم ایشون با پوشک بستم اینا، آیا با این حالت من نمازم درست هست یا نه؟ میگی که به هر حال افرادی به من تذکر دادن که نماز شما درست نیست و نباید با این حالت بچه رو بر حالت نماز خوندن بچه رو بغل داشته باشین. اگر زحمت نباشه توضیح بدین. میدونید که نماز از عباداتی است که صحت آن مشروط به پاکیزگی و دوری از نجاست هست در لباس و بدن و محلی که انسان نماز میخونه و از شروط صحت اون اینه. خب شاید عبادت های دیگه مثلا روزه اینطور نباشه، حالا شاید انسان دستش خونی باشه، لباسش خونی باشه، لباسش با نجاست آغشته باشه و روزش هم درست هیچ اثری در صحت روزه نداره، اما نماز طور نیست. وضو انسان وضو داره، شاید به هر حال نجاستی بدنش پیدا بشه، حالا بچه روش ادرار بگیره، باعث ابطال وضو نمیشه. اما نماز طور نیست. نماز انسان زمانی که وارد نماز شد یا بگیم که قبل از که انسان وارد نماز بشه 100% میبایستی این شروط رو به جا بیاره. حالا وضو که داشته باشه جای خودش، اما از نجاست دور باشه، یعنی لباسش تر و تمیز باشه، نجاست باشه آغشته نباشه، محلی که نماز میخونه حالا سجدگاهش همچنین میبایستی پاک باشه و با نجاست آغشته نباشه و بدنش همچنین، و چیزی که به هر حال نجس باشه حالا همراه نداشته باشه. اینها جزء چیه؟ جزء شروط صحت نمازه. اگر این باشه یعنی نماز صحیح نیست، اگر غیر از این باشه یعنی نماز صحیح نیست. حالا از رسول الله صلی الله علیه و پرسیده شد که ارأیت احدانا تحید فی الثوب کیف تصنع؟ فرمودشون سوال کردن از رسول الله صلی الله علیه و سوال کننده پرسیدن که اگر یکی از حالا ماها یعنی خانم ها میگی که در لباسی به هر حال عادت معینه براش پیش بیاد، یعنی حالا بهش اصابت کنه آثار نجاست، چیکار کنه؟ رسول الله صلی الله علیه و اون رو راهنمایی میکنه که تحته ثم تقرضه بالماء، میفرماید و تنضحه، میفرماید که روش پاک کردن رو بهش میآموزه که چطوری به هم بکشه، چطوری آب بریزه روش و چطوری اون رو فشار بده آبش رو بگیره، و میفرمایند که ثم تصلی فیه، و سپس درش چیه؟ نماز میخونه. یعنی نه فرمودن که به مجرد حالا به هم کشیدن یا به مجرد که زمان ازش بگذره مثلا پاک میشه، نه، فرمودن که چیه؟ این راه و روش هست، این که به هم کشیده بشه، آب روش ریخته بشه، آبش رو گرفته بشه، یعنی چی؟ شسته بشه. در اصل خیلی خلاصه بخوایم بگیم یعنی شسته بشه. پس وجود نجاست در لباس چیه؟ اثر منفی داره و عدم صحت. یه روز رسول الله صلی الله علیه و با یاران نماز میخوندن، پیش نماز بودن. در نماز طبعا ایشون حالا چون در سفر بودن در حال حالا کفش پوشیده بودن یا دمپایی پوشیده بودن، اینا با همون حالت نماز میخوندن. در نماز رسول الله صلی الله علیه و کفشاش رو در آوردن و سمت چپ خودشون رو قرار دادن، در کنار خودشون گذاشتن سمت چپ. متوجه شدن که یاران که پشت سرش هستن همون کارو کردن، کفشاشون در آوردن و به هر حال کنار گذاشتن. بعد از نماز رسول الله فرمودن که دیدم که شما این کارو کردید، چرا؟ فرمودن یا رسول الله ما دیدیم که
در جواب رسول الله گفتن که ما دیدیم شما این کار رو کردین، به هر حال ما هم از شما تبعیت کردیم. ایشون فرمودن که در نماز جبریل بهم خبر داد که چیه، که در کفش های شما نجاست بهش به هر حال آغشته شده. این بود که من سریع اون رو در آوردم و به هر حال ایشون فرمودن که شما وقتی که اینطور نباشه به هر حال دیگه شما، یعنی علت کار خودش رو بیان کردن که برای اونها لازم نبود این کارو بکنن دیگه. درسته؟ پس عموما با این مقدمه که برای صحت نماز حتما میبایستی جاه و مکانی که نماز میخونه و لباس و اینها باید همش تمیز باشه و از نجاست دوری باشه. حالا برمیگردیم کسی که نجاست رو حمل کنه، مثل این خواهرمون که حالا بچه خودش رو بغل کرده و اون را بر پوشک زده و طبیعی است که حالا شاید حالا یقین داره که درش نجاست هست یا نیست، به هر حال این برای گرفتن نجاست دیگه. حالا اگر که ایشون نمیدونستن این کارو کردن، به هر حال از حکم نماز نمیدونستن، اطلاعی نداشتن، خب به هر حال لا یکلف الله نفسا الا وسعها، ایشون نمیدونستن و انشالله که مورد عفو قرار گرفته. بنا به رأی جمهور نمازهایش به هر حال اعاده هم نمیخواد، قضا هم نداره، انشالله که حالا قبول باشه و از این به بعد این کارو نکنه. اما افرادی اگر این کارو بکنن و بدونن این کارو میکنند، طبعا نمازشون صحیح نیست، نماز همون نماز باطل هست و اعاده اون لازم هست و واجب هست و حتما از اونجایی که میدونسته دیگه باید حتما چیه نمازش چیکار کنه؟ اعاده کنه. یعنی حمل نجاست یا گرفتن نجاست با خود برداشتن نجاست در نماز چیه؟ باعث عدم صحت نماز میشه بنا به رأی جمهور فقها و جمهور فقها بر اینن الان اینجا که چیه؟ اگر نمیدونسته به هر حال نمازش قضا نداره. اما رأی مذهب شافعی اینه که طبعا اعاده لازم داره، واجب داره، زیرا که نمازی که منعقد شده در حال نجاست بوده و این نماز منعقد نیست. اما حالا که چون نمیدونستی که تموم شد، اما حالا که میدونه دی حتما میبایستی قضا کنه. اما ببینید رأی جمهور اینجا دیگه شاید ارجحیت پیدا کنه و آن که رسول الله صلی الله علیه و آله اون لحظاتی که کفش پوشیده بودن دیگه از نماز خارج نشدن، بلکه کفش‌ها رو کنار گذاشتن و نماز رو چیه ادامه دادن، زیرا که نمیدونستن. درسته؟ اما این که اگه ما حکم کنیم که حالا نمازش باطل هست، یعنی این که میبایستی رسول الله نماز رو اعاده میکرد یا از باطل میکرد نماز و از نو میخوند دیگه همونجا. درسته؟ و چنین چیزی نشد. به هر حال رأی جمهور بر اینه که مانعی نداره، حتی اگر طرف شاید حکمی بلد باشه، یعنی این حکم بدونه که نجاست حمل کردن در نماز درست نیست، اما اون لحظه به یادش نباشه. درسته؟ فراموشی به هر حال و بگیم که حواس پرتی به هر حال این باعث شده که متوجه نشه. حالا بازم علما گفتن که چیه؟ مانعی نداره. اما در شبیه این مسئله، در مسئله نماز، اگر کسی نماز بخونه و متوجه نشه که حالا وضو نداره، فکر کنه که با وضو بوده و وضو داره، حالا بعد از نماز متوجه بشه، حتی بعد از نماز متوجه بشه که ایشون وضو نداشتن. درسته؟ اینجا حتما اعاده میخواد. اینجا بدون شک چیه؟ نمازش اون نماز منعقد نشده، صحیح نبوده و میبایستی نمازش رو از نو بخونه، اعاده کنه بگیم، تا اینکه این فرض از چیه؟ از طرف او به هر حال بجا بیاد. حالا فرق چی هست؟ اونجا شاید فراموش کرده، میدونسته حالا نجاست در دست داشته، حمل میکرده، نمازش خب در بنا به رأی بعضی از فقها باطل بوده، اما گفتیم که اعاده نداره یا جمهور میگن اعاده نداره. اما در اینجا اتفاق بر اینه که چیه؟ اعاده داره. خب اونجا اگر باطل بوده خب در حالت نجاست، حمل نجاست بوده، اینجا هم که حالا وضو نداشته. میگه وضو یک دستور اجرایی هست که میبایستی انسان این رو به هر حال خودش آماده کنه و این وضو داشته باشه تا نماز بخونه. این اول هست که یعنی امر کردن یا مأمور بودن به این فعل، ما بودیم به هر حال مأمور بودیم به انجام این فعل که حالا انجام نگرفته، اما اونجا ما دستور بر هر حال
محظور بودن و ممنوع بودن داشتیم. میگه که حالا قدرت فعل بیشتر هست. به هر حال وضوء یک شرط صحت هست و حتما چیه این چون که شیخ الاسلام و از معاصرین ما شیخ عثیمین رحمه الله میفرمایند حتما فعل اوامر مقدم هست و عذر درش پذیرفته نمیشه، اما فعل محظور، اون چیزی که محظور هست و ما بر حذر داشته شدیم، این فعلش به هر حال درش عفو و گذشت وجود داره. خب سوالو زیاد طولانی نکنیم، برگردیم به سوال دوم بیننده‌ای که میفرمایند اگر مرد زنش رو 3 طلاقی کرده باشه، حالا برای ازدواج مجدد با اون میگی که آیا راهی وجود داره یا اینکه میبایستی اگر ازدواج کنه و طلاق بگیره میبایستی حتما از این ازدواج، از این طلاق، البته نوشتن از ازدواج دومش بعد زمان بگذره، یعنی اون زن بره شوهر دیگه کنه، آیا میبایستی حتما مدت 1 سال یا 3 ماه یا 6 ماه در خونه اون باشه که برای این شوهر اولش حلال بشه یا نه؟ متوجه شدید که سوالشون اینه که اگر خانومی طلاق گرفته باشه، طلاق شده باشه و برای اینکه بر بگرده به شوهر اولش، حالا میگیم که چه شروطی هست؟ بگیم شروط ازدواج مجدد با کسی دیگری هست که به هر حال میگه آیا این مدت لازم داره که حتما چند ماه بگذره یا چند سال بگذره، یا اینکه نه مجرد حالا همون هفته اول اگه طلاقش بده هم درسته. خب میدونید که در شریعت اسلام طلاق مراحل درش قرار داده و اینم برای مراعات حالا قانون خانواده هست و مراعات حال زن هست، نه اینکه حالا امتیازی به مرد داده که میتونه زن رو یک بار یا 2 بار طلاق بده و اون رو برگردونه. نه، مراعات همون قانون خانواده هست که این امر باعث شده شریعت این رو مراعات کنه و مصلحت در این دیده که جمع بودن به هر حال در محیط خانواده بهتر از تفرق و هست و اینکه هر کسی در راه خودش بره و همون مرحله اول به هر حال انسان انفصال پیدا کنه، بلکه مصلحت عامه، مصلحت حالا خانم اصلا مقدم هست بر مرد اینجا و همچنین مصلحت فرزندان اینو میطلبه که اینا مهلت‌هایی داشته باشن. ببینید یک حالتایی برای انسان پیش میاد، مرد هست به هر حال خسته هست، مشکلات داره، مشکلات اجتماعی داره، اقتصادی داره، طبیعی است که حالا وقتی که یک برگرده خونه و خونه هم که حالا خانم از نشستن در خونه شاید خسته بوده و کارهای خونه و اینا، مسائل پیش بیاد که به هر حال این دو با هم حرفایی رد و بدل کنن که حالا مرد این تحمل نداشته باشه بعضیا و سریع بخواد تصمیم بگیره و این عکس العمل نشون بده که بخواد اون رو طلاق بده مثلا. فطبیعی است که اگر اسلام اینجا شدت عمل به خرج میداد و این طلاق رو نهایی اعلام میکرد، میدونید که واقعا جامعه دچار خیلی از مشکلات میشد و خیلی از افرادها فرزندان بی سرپرست میموندن، خیلی از خانواده ها، خیلی از خانم ها باز بدون همسر میموندن حقا و این مشکل بزرگی بود در یک جامعه. اینجا بود که حکمت شریعت بر این بود که این مهلت ها گذاشته بشه تا اینکه سر فکر بیان، سر عقل بیان و تصمیم درست اتخاذ کنن. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد میان برنامه سوال رو انشاءالله جواب خواهیم داد و دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و همون علت به هر حال طلاق و 2 بار و چند بار طلاق دادن، که قبل از که به سوال و پاسخ سوال برسیم و شروع کنیم مقدمه عرض شد خدمت بینندگان عزیز محترم که علت به هر حال تأنی و فرصت در طلاق مراعات مصلحت عامه، مصلحت خانواده، مصلحت خود زن و مصلحت فرزندان بوده و هست که شریعت این رو در نظر گرفته و از طرف دیگه
در اصل یک نوع برخورد و یک نوع در تنگنا قرار دادن مرد هست. شما میدونید که یا شاید خونده باشین که در قبل از اسلام طلاق حد و مرزی نداشته و این در دست مرد بوده، مطلقاً در دست مرد بوده و مرد هر آنی که میخواسته و هر زمانی که میخواسته و هر مقداری که میخواسته، نه 3 تا بلکه بیشتر از 3 تا، هرچی میخواسته چیه میتونسته خانم رو طلاق بده و برگردونه و اصلا یه برنامه‌ای بوده برای اذیت کردن زن. اسلام اومده این رو چیکار کرده؟ مقابله کرده بر این فکر و این طرز فکر و این کار و مرد را وادار کرده به اینکه تصمیم درست بگیره و حق نداره. از اونجایی که طبیعی است که حالا مشکلاتی به وجود میاد، شاید انسان در یک خانواده به یک نتیجه برسن که دوام زندگی و دوام حیات برای این 2 نفر در یک منزل، حالا بنا به تضاد فکری که وجود داره، حالا مشکلات اخلاقی که وجود داره و به وجود میاد، شاید نتونن به هر حال با هم بمونن. طبیعی است که میبایستی راه حلی باشه، راه حلی باید وجود داشته باشه که هر کسی راه خیش رو انتخاب کنه و اون راهی که به نفعش است به هر حال بره. اینجاست که لازم می بود که طلاق وجود می داشت و می بایستی این باشه که مرد بتونه تصمیم بگیره، زن بتونه تصمیم بگیره و یک پاراگراف باز کردیم. درسته که طلاق در دست مرده، اما اگر زنم این متوجه بشه که نمیتونه با این مرد زندگی کنه و مرد بخواد او رو اجبار کنه به عدم به هر حال طلاق گرفتن، غیر ممکنه. زن میتونه این کار رو بکنه و زن میتونه از طریق دادگاه این مطالبه کنه و طلاق خودش رو بگیره که همون اصطلاح خلع به حساب میاد. علی کل حال برمیگردیم به اصل مطلب. پس مطلب دوم اینه که خود این مراحل در اصل در تنگنا گذاشتن چیه؟ مردان هستند که بتونه به هر حال به اون نحوی که سزاوارش هست زندگی کنن و اتخاذ قرار کنه درباره طلاق و غیر طلاق. با این مقدمه میبینیم که قرآن در طلاق رو در مراحل به هر حال بیان فرموده. الطلاق مرتان فامساک بمعروف او تسریح باحسان. ببین چقدر زیبا بیان کرده، چقدر یعنی عدالت رو در نظر گرفته. خطاب میکنه به مرد که طلاق مراحل داره، حالا فامساک بمعروف او تسریح باحسان. ببین، یا این که به خوب طبق عادات و عرف، اون چیزی که اصطلاح شریعت هست، دور از ظلم، اون رو نگه دارید به معروف، او تسریح باحسان، یا اینکه همراه با نیکی و خوبی بخواید اون رو چیکار کنید؟ اون رو طلاق بدید. به چه اصطلاحاتی به کار میبره قرآن در اینجا؟ خیلی زیبا. بعد میفرماید که حالا بعد از این آیه میفرماید که بعد از اینکه مرتان باشه 2 بار طلاق بده، بعد میفرماید فان طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غیره. اگر بازم طلاقش بده، اگر مرد بازم بخواد این زن رو طلاق بده، دیگه اون زن برای مرد درست نیست، صحیح نیست که باش ازدواج کنه، مگر اینکه این خانم با مرد دیگری ازدواج کنه. در اصل یک تهدیده برای مرد واقعیتش. حالا دوستان عزیزانی که با ما هستن در برنامه، اگر فکر کنن در این مسئله و تفکر کنن و تدبر کنن در آیه، متوجه میشن در اصل یک تهدیده برای مرد. میدونید که هیچ مرد غیرتمند، یک مرد غیرت که با غیرت باشه، اجازه نمیده که خانمش رو به هر حال در اختیار کسی دیگه قرار بده. اصلا اجازه نمیده که کسی دیگه باش بخنده و بنشینه. درسته؟ چه رسد که حالا بخواد او رو به ازدواج کسی در بیاره. اما خداوند بهش میگه که فان طلقها، پس اگر طلاقش داد برای بار 3، فلا تحل له من بعد حتی تنکح زوجا غیره. دیگه براش حلال نیست تا اینکه چیکار کنه؟ تا اینکه ازدواج کنه با شخص دیگری، مرد دومی ازدواج کنه. حالا اگر واقع شد، بنا به حالا اصول زندگی باز، اگر طلاق واقع شد در بین اونها و این زن دیگه نشسته بود تو خونه، این مرد اولی بخواد باش ازدواج کنه میتونه. ببین
که مرد میدونید که هیچ معمولا مرد آنچه خدمت عرض شد، مردی که با غیرت باشه اجازه نمیده که خانمش به هر حال کسی دیگه باشه، ازدواج کنه و بشینه و مسائل دیگه. اینجاست که سعی میکنه که چیکار کنه، خودشو کنترل کنه. درسته؟ این داره پس یک مرد رو داره راهنمایی میکنه این کار رو نکنه و الا نمیتونید باشه ازدواج کنید و الا نمیتونید باز این خانم رو تحت عصمت خودتون در بیارید. درسته؟ حالا با این مقدمه و با این تقسیمات و بیانات، این خواهرمون که فرمودن حالا اگر بخواد به شوهر اولش برگرده و از شوهر دومش آیا میبایستی حدود زمان معینه باشه؟ ببینید زمان زن وقتی که طلاق گرفت، شاید بگیم که با این دو یعنی در دو مرحله یا هست که نمیتونه باش برگرده به شوهرش، یا شوهر نمیتونه تسلط داشته باشه اون رو برگردون تحت عصمت خودش. اولا که حالا شاید اولی حکمش کمتر باشه، سختش کمتر باشه از دومی، دومی شاید سختتر باشه. و این که اگر در طلاق اول و طلاق دوم زن رو طلاق بده و اون رو مراجعه نکنه، مرد عده بگذره، حالا دیگه مرد نمیتونه اون رو برگردونه به خونه خودش مگر اینکه اقدام کنه برای عقد جدید، مگر اینکه چیکار کنه؟ طلب کنه، خواستگاری کنه، عقد جدید به هر حال جاری بشه و رضایت بدن هم خانم و ولیش و هم به هر حال عقد شرعی بسته بشه و مهر مشخص بشه، یعنی همون مثل اولین بار طلاق چیز کرده دیگه، حساب عقد کرده. درسته؟ حالا اما طلاقاش چیه؟ طلاقاش حساب میاد، طلاقی که قبلا داده الان هم براش حساب میاد. در قوانین ازدواج و طلاق اینا در اسلام خیلی دقیقه. به هر حال ببینید طلاقی که در حالا عقد قبلی بوده که الان عقد جدید اومده، اون طلاق براش چیه؟ حساب میشه. اینطور نیست که دیگه حالا با عقد جدید دیگه طلاق هم دیگه الغا شده و روز از نو روزی از نو. نه خیر، چنین چیزی نیست. پس این یک مرحله که اگر عده بگذره، دیگه مرد دست دیگه قدرت نداره بر زن که اون رو تحت عصمت خودش در بیاره، اون رو برگردونه. نه خیر، مگر اینکه خانم اجازه بده. این یک مرحله هست که حالا بگم شدت و حدتش کمتر هست. اما مرحله دوم که یا راه دوم که به هیچ عنوان به هر حال مرد نمیتونه به اون زن دسترسی پیدا کنه و اون رو به تحت عصمت خودش در بیاره، زمانی که اون رو سه طلاقی کرده باشه که خواهرمون اینجا بیان کردن. اگر این سه طلاقی کرده باشه، حالا دیگه این زن به هیچ عنوان نمیتونه زن این شوهر اولش بشه مگر به این شروط. اولا این که عده شوهر اولش تمام بشه و خواستگاری براش بیاد، ازدواج کنه، ازدواج شرعی و صحیح، نه ازدواجی که حالا قراردادی باشه و تیس مستعار باشه یا اینکه بخواد صیغه کنی از این مسائل ها. نه خیر، چنین چیزی نیست، بلکه عقد شرعی و صحیح. این باید صورت بپذیره اولا. حالا با وجود اینم کار تموم نشده، این که بدون شرط حالا طلاق از این مرد دوم واقع بشه، برای این خانم طلاق واقع بشه و عده این آقا هم به سر بره. یعنی اون مرد حالا چه وفات کنه ازش 4 ماه 10 روز باید بگذرونه و چه اینکه طلاقش بده، حتما میبایستی 3 قروء تموم کنه، یعنی 3 ماه تقریبا بگذرونه تا اینکه این زن آزاد بشه از عصمت این شوهر دومش. حالا اگر مرد بخواد بره خواستگاریش، بله میتونه، مرد اول شوهر اولش اینجا میتونه. پس اولا که ازدواج کنه و اینکه بعد طلاق بگیره. شرط سوم اینه که نه تنها ازدواج عقد کردن، بلکه حتما میبایستی همخوابی صورت بپذیره. حتما ببین یک برخورد خیلی سخت هست برای مردی که حالا میخواد زنش رو طلاق بده یا زنش رو طلاق داده. این یقین داره، ببین اینطور نیست که فقط عقد کرده با خانمش بگه نه خودش میخواد حالا قانع کنه که نه بابا کار نشده عقد کرده و تموم شد و بله و نه گفتن و بیرون اومده. نه خیر، شرط
حلال شدن این خانم برای این مرد اولش اینه که حتما این زن چیکار کنه؟ عقد شرعی به هر حال انجام بپذیره با شخص دومی، حالا اون مردم باش همخوابی داشته باشه و حالا طبق به هر حال روش زندگی این طلاق گرفته باشه، حالا دیگه درسته که بخواد بهش ازدواج کنه و الا نخیر، و الا غیر ممکنه و حلال نمیشه براش. این دستور شریعته که حتما میبایستی همخوابی صورت بپذیره. ببینید تا اینکه مرد متوجه بشه که میخواد داره چی کار میکنه، اون کسی که داره طلاق میده طلاق سوم، تا اینکه به هر حال حواسش جمع بشه که اگر این کار کنه دیگه نمیتونه با این زن ازدواج کنه مگر اینکه این زن بره ازدواج کنه، شوهر دیگری داشته باشه و مسائل دیگه. درسته که اگر این مرد یک ذره هم غیرت داشته باشه و مردانگی داشته باشه طبعا دست به این کار نخواهد زد. حالا آیا زمان معین هست؟ نه، دیدید که در شروط زمان معین نیست که حتما حالا 1 هفته خونه این آقا باشه یا 3 ماه باشه یا 1 سال باشه، نه خیر، همون هفته اول، همون روزای اول حالا شاید به هر حال مرد متوجه شد که حالا این زن سزاوار نیست که خانم او باشه، مثلا به هر حال ایشون به نتیجه رسیدن، خب میتونه طلاقش بده و اون مرد بعد از انتهای این عده بعد بخواد چیکار کنه؟ باش ازدواج کنه. پس به هر حال این که حتما میبایستی مدت معینی در خانه مرد شوهر دومش باشه چنین چیزی نیست. خواهرم ببخشید اگر سوال جوابش طولانی شد، اما فکر کردم لازم بود که یک کم درش به هر حال توسعه داده بشه. سوال بعدی ما اینه که برادر میفرماید استعمال انگشترهای حالا قیمتی و برای مرد یا طلا حکمش چی هست؟ آیا جایز هست یا نه؟ میدونیم که بسی از انگشترها شد از طلا هم قیمتش گرونتر باشه، بیشتر باشه، حالا این درسته یا نه؟ همچنان که خودتون اشاره کردید برادرم، انگشتر یا دیگر وسایلی که مرد شاید استعمال کنه، حالا شاید از جنس های سنگ های قیمتی باشه، شاید از طلا باشه و نقره باشه، شاید از چیزهای دیگه، شاید بعضی موقع هم اینها از طلا هم ارزشش چیه بالاتر و بیشتر باشه، اما اون چیزی که شریعت بیان کرده حکمش ثابت هست و واضح هست، حکم طلاست برای مرد که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که این طلا و حتی حریر، پارچه حریر برای مردان در این دنیا چیه؟ حرام هست. میفرمایند که برای امت من در اینجا چیه؟ حرام هست. یعنی نص صریح وجود داره در حرمت استعمال طلا و حریر برای چی؟ برای مرد. و حتی در یک حدیث خیلی رسول الله با شدت برخورد میکنه که میگه که اگر یکی از شما قصد کنه که یک به هر حال آتش برداره و در انگشتان خودش قرار بده، شاید چیه بهتر باشه این که طلا بذاره درست باشه. اینجاست که اینها نص وجود داره درش که حالا بقیه مطلب رو بعد از این میان برنامه انشاءالله دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که به هر حال مطرح شده بود که مرد اگر وسایلی حالا انگشتر باشه یا هر چیز دیگری که از اجناس قیمتی باشه، آیا همانند طلا براش حرام هست یا فقط طلا حرام هست؟ عرض شد که در تحریم طلا نص وجود داره، حدیث صریح وجود داره که مردان نمیتونن اما زنان طبعا میتونن استفاده کنن. مردان علت تحریم، ببینید ما وقتی که شریعت بهمون دستور داد که این کار رو انجام بدین یا اینکه این کار رو نبایستی انجام بدیم، دنبال این نیستیم که حالا چرا و برای چه، فلسفه و اسرارش، نه، ما سمعنا و اطعنا، بلکه دستور شریعت ما به ما، وظیفه ما در قبال این دستور چیه؟ بگیم که بله متوجه شدیم و اطاعت خواهیم کرد. سمعنا و اطعنا و اطاعت میکنیم. این واجبه و این جزء اخلاق یک مسلم هست در قبال به هر حال دستورات شریعت که خدا و رسولش بیان کرده باشند.
طبیعی است که در این حد در طلا اتفاق وجود داره که مرد نمیتونه از طلا استفاده کنه بنا به نصوصی که وجود داره. حالا آب طلا غیر هست. ببینید اون چیزی که آب طلا داده باشه طلا نیست. میدونید که اگر قرار شده اون رو به هر حال تجزیه بشه، میدونید که هیچ طلایی جمع نخواهد شد از این آب طلا. درسته؟ پس در آب طلا حرفش نیست، اما اون چیزی که به هر حال موضوع بحث ماست طلای خالص هست که یا جنسی که تلاش بیشتر باشه و مرد بخواد اون رو استعمال کنه. اما اون چیزی که حالا اگه گرونتر باشه، الماس باشه، یه چیزی الماس، انسان ساعت الماس بخواد بپوشه، آیا جایز هست یا نه؟ میگم جایز هست. حالا اگر از دیدگاه اسراف بهش نگاه نکنیم که از نگاه حکم تحریم بودن، اینکه در ذات خودش تحریم است یا حلال است، میگیم نه حلاله. تحریم وجود نداره. تحریم معمولا در نص، ببینید رسول نفرمودن، شریعت نفرموده که مردان حق به هر حال تزین ندارن، اینکه زیورالات نپوشن، مثلا انگشتر نپوشه، ساعت نپوشه، قلم فلان نزنه، جزئیاتو نگفتن. فرمودن که طلا جنس یک معدن رو بیان کردن که این حرام استعمال کردنش برای مرد و اون طلاست. حالا حدود مشخص هست، یعنی علت نهی حالا کاری بهش نداریم، اما اون چیزی که نهی شده جنس مشخصه و معلوم هست که همون طلاست و دیگه سرایت نمیکنه به چیزی دیگه. پس اون چیزی که حرام از طلا هست، اما غیر از طلا هر چیزی که باشه چیه؟ درسته. و دلیلش هم مشخصه که همون آیات قرآنی زیاد وجود داره که در این بار اشاره کرده که کسی حق نداره چیزی از خودش رو حرام حلال کنه. قل من حرم زینة الله التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق. چه کسی داره اون چیزی که خداوند از زیبایی ها و به هر حال قرار داده برای امتش بخواد اون رو چیکار کنه؟ حلال کنه، اون رو حرام کنه. درسته؟ و همچنین غذاهای خوب. و به هر حال این رأی جمهور فقها است که حالا سنگ‌های قیمتی، الماس، هر چیزی میخواد باشه، حالا این حلال هست و مردان میتونن ازش استفاده کنن و فقط عرض شد من باب اسراف. خب کسی شاید خیلی افرادا باشن که اوضاع اجتماعی و اقتصادیشون خیلی خوب باشه و شاید حالا یک ساعت الماس هم داشته باشه براش خیلی طبیعی باشه، اسراف برش به حساب نیاد. این تو نیست که شما قیاس بگیرید از خودتون. مثلا هر کسی بگه که حالا من حد و مرزم تا این حد، پس ساعت طلایی که یا ساعت الماسی که فلان شخص پوشیده حرامه. خب نه، شما قیاس از خودتون دارید میگیرید. ایشون اوضاع اجتماعی اقتصادیش خیلی از این حرفا گذشته که بتونه این ساعت ها رو به هر حال یکی نه بلکه شاید بیشتر هم داشته باشه. برای ایشون شاید درست باشه و حلال هم هست و اسراف و تبذیر هم به حساب نیاد، اما شاید برای شما بله حساب چیه؟ شاید تبذیر باشه و اسراف باشه. برمیگردیم به سوالی که بیننده مطرح فرمودن و آن این که آیا تکرار حج و عمره این بهتره، یعنی در این زمان که ما الان بیماری کرونا اینا داریم، یا این که وسایل بهداشتی و بیمارستانی برای حالا دارو و درمان اینا براشون کنار بذاریم؟ خب کدام بهتره؟ خب ببین مشخصه. البته حالا درسته که شما به فکر حالا اجر و ثواب بردن هستید، ها در اینم اجر و ثوابه. درسته که فکر کنید که عبادت حج معذرت میخوام عبادت مالی و بدنی و به هر حال هست و سختی های خاص خودش داره و طبعا اجرش هم عظیم هست. پس حالا فکر کنید که این اولاتر و بهتره. ببینید اولا عبادت ها مراتب داره و 100% ما میبایستی این اولویات رو رتبه بندی کنیم. حالا اگر حج واجب هست و بیمارستان طبعا حالا دولت و خیرینی هستن که دارن خدمت میکنن و خدمات ارائه میدن و همکاری میکنن. حالا اگر کسی هم بخواد در این کار همکاری کنه، خب بیمارستان ها میپذیرن، هیئت امنای بیمارستان اینو قبول دارن، میپذیرن. ببینید اینجا دیگه برای شما واجب نشده. شما حجتون که واجب هست حتما میبایستی چه کار کنید؟ انجام بدین. اگر به هر حال مصلحت باشه، دستور باشه، آزاد باشه، موانعی وجود نداشته باشه، پس شما اینجا چیه؟ این واجب رو میبایستی ادا کنید و به جا بیارید.
اما اگر شما حج واجب انجام دادین، شاید حالا بارها و مرارن شما این عمره و حج مکرر هم انجام دادید، یعنی سنت شده براتون دیگه، مستحب شده، درسته؟ این عبادت میخواد به عنوان عبادت سنت میخواید بجا تکرار میخواید بکنید. حالا این امر هم وجود داره، درسته؟ پس اینجاست که میگیم که نه، اینجا شاید اولویت پیدا کنه که شما به هون وسایل پزشکی و تجهیزات پزشکیش را مجهز کنید با این پول. فرقش در اینه که اینجا شما عمل خیری دارید انجام میدید که اجر ثوابش فقط در حیطه خودتون هست و سرایت نمیکنه، درسته؟ و کاری انجام نمیدید بجز فقط تنها عبادت محض. اما برای یک بیمارستان که میخواید خدمت کنید، طبیعی است که جان آدم ها رو میخواید نجات بدید. میخواهید که با توفیق الهی و از برکت و الطاف شما و این تجهیز کردن این به هر حال بیمارستان، میخواهید که به هر حال حیات رو به دیگران ببخشید. درسته؟ خب طبیعی است که اینجا حیات بخشیدن به یک فرد هست، به یک انسان هست، درسته؟ پس این واجبتر و اوکدتر هست و این مهمتره. حتی ببینید، خدمت عرض کردم که رتبه بندی باید باشه. اگر فکر کنید که یک بیمار حالا کرونایی باشه یا غیر کرونایی باشه که سخت محتاج کمک و هزینه دارو و درمانش هست و کسی نداره و هیچ احدی هم حمایت ازش نمیکنه، نه بیمه هست و نه افراد تاجری هستن، نه هم در حالا شاید شروط این داشته باشه که بیمارستانی حکومتی اون رو چیکار کنه، دولتی اون رو بخواد پذیرش کنه و از جهتیش خب نیازمند اون چیزی است که در دست شما قرار داره، یعنی اون مال. شما شاید حج واجب هم داشته باشید و این الان حیاتش بستگی به این علاج داره که اگر این علاج در این مدت معین صورت نپذیره براش، حتما جان خودش از دست میده. خب پزشکان رو تاکید کردن و میدونن. خب در اینجاش برای شما واجب میشه که این رو حیات ببخشین، کمکش کنین. ببین، پس میبایستی رتبه بندی باشه این اولویت ها، کدام الاهم فالاهم، الاهم فالاهم. رسول الله صلی الله علیه و سلم یکی میاد ازش میپرسی که کدام عمل بهتره که بخوام انجام بدم در دین، میفرماید که ایمان به خدا و رسولش. میگه خب دیگه چی؟ میفرماید که جهاد فی سبیل الله. میگه بعدش داره چیکار میکنه؟ رتبه بندی میکنه، داره اون که مهمتر هست بعدش اون چیزی که مهمتره. ببینید بعد میگه چی؟ میگه حج فی سبیل الله. الاقربا اولا بالمعروف. ببین در کار نیکی که میکنید الاقربا اولا بالمعروف رتبه بندی میکنه. اونایی که خویشاوندان شما هستن، اونایی که مرتبط به شما هستن، اونها حق زیاده بیشتری دارن. اونها میبایستی چی؟ اولویت پیدا کنن برای کمک شما، کمک کردن به اونها از طرف شما. پس در اسلام این مراعات شده. یکی میاد میگه که یا رسول الله چه کسی اولاتره که من خدمتش کنم؟ میگی خب مادرت. میگه بعدش با تاکید بر مادر، بعد میگه پدرت. 3 بار بعد میگه پدرت. یعنی ببینید بازم در شریعت به ما یاد میده که ما اولویت بندی داشته باشیم در کارهایی که انجام میدیم. همچنین در این امری که الان شما فرمودید هم میبایست اولویت بندی باشه. این که حالا به نظرتون برای حج انجام دادن یا حالا مسجد درست کردن یا مدرسه درست کردن این اولاتره، یا این در این قسمت شما سرمایه گذاری کنید بهتره. در اون قسمت که به نظرتون اولویت داره، با مشاوره‌ای که انجام میدید با علما، با بزرگان یک شهر، بزرگانی که به هر حال اون شهر خودتون، حتما میتونید به نتیجه برسید که اولویت در کدام هست که شما اون رو انجام بدید. و این خیلی مهمتر هست و که اجر و ثوابش هم چیه؟ بیشتره. و مشکلات اجتماعی هم آخه ما میتونیم حل و فصلش کنیم، درسته؟ اگر ما کارهامون مشورتی باشه و با افرادی که در رأس هستند مشورت و نشست و برخاست داشته باشیم، اولویت ها رو به هر حال شناسایی کنیم
بعد با اون اموال خیری که ما داریم در دست داریم، با مقداری که به هر حال توانایی داریم، اینها رو بخوایم به هر حال مشکلات رو طرف کنیم، یکی بعد از دیگری برطرف کنیم، طبعا شهرمون پیشرفت خواهد کرد، کشور پیشرفت خواهد کرد، جامعهمون پیشرفت خواهد کرد، مشکلات برطرف خواهد شد و انسان نتیجه خوب و مثبتی خواهد رسید. برمیگردیم به سوال بعدیمون، زیاد طولانی نکنیم، فکر کنم این شاید آخرین سوال باشه که ما بتونیم مطرح کنیم. میگه که اگر بعد از وضو متوجه بشم که حالا مثلا دست چپم نشستم، خب هنگامی که دارن اعضای خودش رو خشک میکرده متوجه شده که دست چپش چیه، شسته نشده، میگه که حالا من باید از نو وضو بگیرم یا اینکه فقط دست چپم رو کافی است؟ نه اینکه از نو وضو بگیرید و نه اینکه دست چپت کافی باشه. هیچ کدومش جواب صحیح نمیتونه باشه اینجا. درسته؟ اگر از نو شروع وضو بگیرید، خب درسته وضو بعدید به جا اومده، اما راه حلش این نبوده، از این ساده تر می بود. اگر که دستت فقط خشک کنید، نه، بنا به رأی جمهور فقها شما وضوتون درست نیست، زیرا که ترتیب که اونها لازم دونستن و واجب دونستن شما به جا نیاوردید. اصل این که حالا که متوجه شدید میخواید دستت خشک کنید، به عنوان مثال از حمام دشوی بیرون اومدید، میخواید دستتو خشک کنید، ببینید متوجه میشید که دستتون آب نگرفته، خب متوجه میشید که دستت نشستید دیگه، وضو نگرفتین در دست، اما پاهاتو شستین. برمیگردین تو حمام، از همون قسمتی که شسته نشده شما شروع میکنید. یعنی الان شما صورتتون شستین، دست راستتون رو شستین، دست چپت شسته نشده دیگه، درسته؟ از دست چپت شروع میکنید، دست چپت میشورید، مس سرت انجام میدید، پاهاتو میشورید ولو که شسته باشید قبلا، چون دیگه بعدش به حساب نمیاد اونها، درسته؟ و وضو تموم شده. این روش درستش، روش صحیحش است. اما اینکه شما فقط دست چپتون رو بشورید، از اونجایی که ترتیب لازم بوده و واجب بوده بنا به نص آیات قرآنی که ترتیب رو مراعات کرده در بیان ذکر وضو و اعضای وضو، که فقها این رو برداشت کردن و مفسرین که ترتیب لازم هست در وضو، پس میگیم که چون عضوی ساقط شده ما بعدش چیه دیگه، به هر حال نمیپذیریم که بگیم حالا این شسته شده برای وضو، عبادت وضو براش کامل شده. نه خیر، وضو که به جا نیومده. پس اینه که شما همون وضو دستتون رو میشورید و بقیه اعضای ما بعدش کامل میکنید. اگر که بنابر صحبت دوستمون برادرمون که فرمودن وضو از اول گرفتم، از اول شروع کردم، خب معنی نداره، بجز اینکه به هر حال کار خودتون رو طولانی‌تر کردین، آب بیشتری مصرف شده براتون. درسته؟ کار روش صحیحش این بوده که مگر اینکه زمان گذشته باشه. اگه زمان گذشته باشه و متوجه شده باشین که حالا این اشتباه شده، حالا دیگه طبعا می‌بایستی از اول وضو بگیرین دیگه. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسید و تا زمان بعد همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرک و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.